اومدی فستیوالی همچین چپ باز کن سلام الان میگن رو برای کوچه بستن برید دور بزنید کوچه یعنی برای آدم هم بسته؟ Arabiyeli
همه شما میشه سوای هم تحصیل احتمال داره بارندگی یا زلزله باید یکیشی نه یا زد طبعا تو رو خوب این همه رو اومد نه مثل برای خبر نیستی مثل برداشتم یا وسایل بزرگ نیست نه اون میگه داخل اول نه الان ما پنج تا یه تو یه عدد وسایل بعد الو جان نکوری تو راسشونه در خونه باز بی خدا رفتم ریان داده فاطمه برسن گرم نرم تازه تو هم دارم اما اونو تو چون دارم امامه